با درود خدمت شما عزیز دلم عزیزم، در خدمت هستم با یک انرژی خوانی دیگه از سری انرژی خوانی های فال کراش. موضوع این لحظه انرژی خوانی ما کراش شما در مورد شما چه فکری میکنه عزیز دلم؟ بله، کراش شما در مورد شما چه فکری میکنه؟ از نظر احساسی میخوایم نگاه کنیم با نمایاد خداوند و یاری کائنات. آمین که هر آنچه پنهان هست بر شما عزیز دلم همکنون و در همین لحظه آشکار بشه. آمین. میگه خیلی تو فکره، خیلی تو خودش هست و از اعماق وجودش، از تمام اون درونش فکر میکنه به اینکه حالا در مورد شما آیا امیدهایی دارید، شما ناامیدی هایی کشیدید و اون مشکلات شما چه هستش، نقاط ضعف و قدرت شما چه هستش، نقاط ضعف و قوت شما به چه شکل خواهد بود. آیا مشکلاتی که داشتید روی شما تاثیر گذاشته، روی رفتار شما، روی نحوه زندگی کردن شما یا تاثیراتی داشته یا نه؟ آیا شما هم دوست دارید که با او به وصال برسید و آیا شما هم میخواهید که این رابطه شکل بگیره یا نه؟ خیلی به این مسئله فکر میکنه این فرد. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، میگه این فرد خب سعی میکنه که تمام اون علمی که داره رو، حالا تمام اون چی که بلد هست رو به کار بگیره، فعال کنه تا بفهمه که دقیقا چی میگذره. خیلی دوست داره بدونه که توی دل شما چه میگذره و ولی آیا زمانش رسیده که این رابطه شکل بگیره یا نه؟ انگار او هم منتظر یک زمان، یک فرصت هست و آیا این رابطه میتونه قلب و روحش رو شفا بده و از این حالت درش بیاره؟ احساس میکنه که حال خوبی نداره. ببینید این یک سری از فکرهایی که در مورد شما میکنه حالات روحی خودش هست در واقع. یعنی که حالا فکر میکنه آیا شما چیزی هست که ناامیدتون کرده باشه، احساس غم و اندوه و ناامیدی دارید یا نه، چون خودش این حسا رو داره و شما فردی هستی که او روی شما کراش داره، برای این همزاد پنداری میتونه داشته باشه، احساس کنه که شما مثل او هستید. ممکن هست یا شما رو یک راه نجاتی برای خودش بدونه، برعکس همون مسئله. بله، و مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، خیلی نگران هستش. پیش خودش فکر میکنه که آیا شما از اون دست افرادی هستید که زود بهتون بر بخوره همه چی و اینکه چطور باید با شما صحبت کنه یه موقع بهتون بر نخوره. شما رو زیر نظر داره و احساس میکنه که شما هم شاید اون رو یه موقع ها زیر نظر داشته باشید. به هر جهت به وصال فکر میکنه، به اینکه حالا کشش‌های احساسی و مسائل از این قبیل اشاره داره میکنه. مسئله دیگری که کائنات داره بهش اشاره میکنه، بله، و حتی به شهوت داره اشاره میکنه. یک نفر یک کامنتی گذاشته بود، خیلی برام جالب بود که این فرد انقدر زیبا قضاوت کرده بود و تو اونجا یک کلمه‌ای نوشته بود که اصلا یه موقع‌ها اصلا حوا بعد عالم، من خیلی انسان بدی هستم. شما شأن و شخصیت خودت رو در نظر میگیری کامنت میذاری بهش بگو. یعنی که واقعا میخوام بدونم یکی بهش بگه شما شأن و شخصیت خودت رو در نظر بگیری کامنت بذار. اصلا من هیچی، من نیستم اینجا. اونجایی یک جمله نوشته استاد شهوت، چی که مثلا توی انرژی خوانی یه همچین چیزی نوشته شده. خب من انرژی خوان هستم، من دروغ که نمیتونم بگم. اینجا الان مثلا شما به جای این چی می نویسی و یا چی می خونی؟ کشش های احساسی دیگه. بعد خودش هم توی چنل فال کراش. اصلا اونجا چی کار میکنی شما؟ اونجا چی کار میکنی شما؟
دنبال چی هستی اینجا؟ اینجا آدمایی هستن که کسی رو دوست دارن، انقدر حیا دارن که روشون نمیشه برن بهش بگن. من خیلی احترام میذارم به عزیزانی که این چنل رو دنبال میکنن. حالا هر کی هر چی میخواد بگه، اصلا برام مهم نیست. و واقعا احترام میذارم به عزیزانی که این چنل رو مخصوصا دنبال میکنن. یعنی یه موقع بعضی ها اصلا مثل این که به شعور خودشون توهین میکنن. به نظر من وقتی اینطور کامنت های چرت و پرت، واقعا زشته، واقعا زشته. من اینجا رابطه بین شما و کائنات هستم، هر چی که کائنات بگه میخونم. ولی اون کسی هم که خوشش نمیاد اینجا چه کار میکنه؟ بعد نگاه کردم قبلا کامنت های خیلی خوبی گذاشته بود. آنی یه لحظه، حالا چی فکر کرده اون لحظه اینو نوشته، ولی خیلی زننده است. هر چی که به عقل آدم میاد اونو کامنت نمیکنه. اینجا توی این چنل افراد بسیار بسیار با ارزشی وجود دارن، انسان‌های بسیار شریف. آدمایی نیستن که آنی از یکی خوششون میاد آنی هم عاشقش بشن، آنی هم برن پیشنهاد بدن. و افرادی هستن که فکر میکنن، برای وجود خودشون ارزش قائلن. بسیار سپاسگزارم از شما عزیزان که همراهی میکنید. ولی خب دوست داشتم به اون یه نفر این حرف رو بزنم. واقعا اصلا چقدر زشت میتونه باشه، چقدر زننده میتونه باشه بعضی از جمله ها. انگار قاضی القضاته. اون کامنت اصلا پاکم نکردم. بذار باشه، بذار آدم ها ببینن چه آدمایی وجود داره، تو انتخابشون دقت میکنن. میدونم که الانم 100% داری نگاه میکنی، ولی یادت باشه به این چنل یه عذرخواهی بده کاری. ولی زدنم ادامه میدیم که عدالت، تعادل برقرار کردن و عدالت در مورد شما رو فرد عادلی میدونه، فرد توانایی که میتونه یک تعادلی برقرار کنه، میتونه یک رابطه رو به اوج برسونه، موانع رو برطرف کنید. شما رو فرد قادری میدونه، فرد توانایی، توانمندی میدونه که شما فردی هستی که هر گونه مانعی رو میتونی از سر راه برداری. و این فشارهایی که اینجا داره بهش اشاره میکنه، تحت فشار بودن رو احساس میکنه که شما تحت فشار هستی، مشکلات خاصی داری و یک ترسی هم داره. فکر میکنه که نکنه شما از اون دست آدمایی باشه که وقتی بهت فشار بیاد رها کنی. به این مسئله هم فکر میکنه. انسان دیگه میتونه فکر کنه. مسئله دیگری که هستش، احساس میکنه وقتی شما رو میبینه یکی مثل خودشه، فکر میکنه که شما مثل او هستی و اون حسی که بله، اون حسی که انگار خودش رو داره نگاه میکنه و از طرف دیگه داره نشون میده که به جز خودش سعی میکنه با کسی در مورد شما صحبت نکنه. یعنی که سعی میکنه با همه در مورد شما صحبت نکنه. کمتر کسی پیش میاد که باش بخواد در مورد شما صحبت کنه و اسرار رو داره بهش اشاره میکنه. و از این طرف ترس ها و نگرانی ها رو فکر کردن، بله، فکر کردن و فکر میکنه شما فردی هستی که یه نگرانی خاص خودتو داری، زیادی فکر میکنی و توقعهایی میتونی داشته باشی در خصوص یک رابطه. و شما فردی هستی که عاشق میتونی باشی و لیاقت یک عشق رو داری، یا بهتر بگیم این فرد دیدگاه نسبت به شما عاشقانه هستش.
ولی قدرتی که این فرد در شما میبینه، شما رو فرد بسیار بسیار توانا و قوی میبینه این فرد، با اینکه پیش خودش فکر میکنه که شما یه سری مشکلات هم دارید، ولی پیش خودش میگه شما فرد قوی هستید و احساس میکنه توی یه سری مسائل، در خصوص مسائل زندگیتون گیر کردین و گذشته چندان جالبی نداشتید. امرو فردا کردن رو حس میکنه در مورد مسائل مختلف با شما. فکر میکنه شما در خصوص یه سری مسائل ممکن هستش که عجول نباشید و رها شدگی. شما فرد با گذشتی هستی از نگاه این فرد و فرد بسیار تنهایی. حتی اگر افرادی باشن اطراف شما، احساس میکنه که شما یه موقع‌ها تنها هستی. حقیقت و شما فردی هستی که دروغ نمیگی، دنبال حقیقت هستی همیشه و هر چی که از شما میبینه یک حقیقتی بیشتر شبیه یک حقیقت هست، یعنی یک واقعیت هستی. شما اهل نقش بازی کردن و ادا نیستید و به خانواده و مسائل خانوادگی خیلی احترام میگذارید شما از نگاه این فرد و اینکه حالا شاید کنترلگرا باشید هم از ذهنش میگذارید دیگه. من هر چی که هست رو براتون میخونم. بله، یک مسائلی که حالا در مورد گذشته شما بوده، به اون مسائل هم فکر میکنه. اگر شما یکی توی رابطه با کس دیگری بودید، رابطه تموم شده، به اینم فکر میکنه که نکنه اون فرد برگرده، نکنه این اونو بخواد منو نخواد. به این مسائل هم فکر میکنه اگر همچین چیزی هست. و دستیافتنی اما خیلی سخت و شما رو یک فرد خوششانس میبینه و یا اینکه خودش رو خیلی خوششانس میدونه که شما رو دیده. فکر میکنه که با وجود شما خیلی شانسش بالا میره و در اینجا بله کبوتر خبرها رو داره بهش اشاره میکنه و اینکه خیلی نگرانه و میترسه، میگه نکنه همه اینا هیچ بشه و در برابر اینکه بخواد این پیام رو برای شما بفرسته یکم مقاومت میکنه خودش و یا پیش خودش این هم فکر میکنه شما رو چه جور فردی میدونه. شاید پیش خودش فکر میکنه که نکنه شما هم مقاومت میکنی برای این عشق که بخوای ابراز احساسات بکنی. ولی حسادت، فکر میکنه که شما همون دسته آدمایی هستی که ممکن هست حسادت کنی یه موقع توی عشق و نکنه ردم کنه، نکنه قبولم نکنه، نکنه با غرور با من برخورد کنه. به این مسائل فکر میکنه عزیز دلم و اینکه بله غم و اندوه، احساس میکنه شما غم داری، ناراحتی داری و به نو شدن و تازه شدن بعضی مسائل و همینطور احتیاج به عشق، احتیاج به دوست داشته شدن دارید مثل او. در مورد شما اینطور فکر میکنه و اینکه راه حل هایی دارید در ذهنتون، یه موقع ازش فرار میکنید و یا فکر میکنه نکنم من فرار بکنه. به این مسئله فکر میکنه. اینکه شما توی چهرهتون یک آرامشی وجود داره، خانم آقا فرقی نمیکنه و فداکار میبینه شما رو، فداکار میبینه شما رو و از طرف دیگه شما فردی هستی که یک تصمیم درست میتونی بگیری. خیلی جالبه، ببینید عزیز دلم خیلی جالبه. در اینجا میگه که یک پایانی به مشکلاتش میتونه با شما بده و همینطور یه پایانی هست این عشق برای مشکلات شما. خیلی جالب هست. از 2 تا دک هم عشق رو با هم داره نشون میده. عزیز دلم بنابراین احساس میکنه شما هم عاشقی، خودش هم میدونه که عاشق هستش، یا اینکه این یک رابطه‌ای بسیار بسیار متفاوت و عاشقانه میتونه باشه برای هر دوتون
دوست دارم عزیز دلم. چه تا این لحظه لایک سابسکرایب نکرد، لطفا لایک کن، سابسکرایب کن، از چنل خودت حمایت کن. در نور باشی.